خیلی بزرگتر بود این مثلا جنسش خیلی فرق داره. جامعه بیا بیرون. چند تا مارسی حالا به چشم سوپرمارکت هم باید شهر موقع بس حسن محمد نه باش جواب نمیده امیررضا یه برد گرانه باشه.
سفره دارم. اینجا رو جرأت نمی‌کردن اسمم می‌بردن اینجا خوراکی بعد از ظهر میرفتیم به
من گفته دیگه نیست داره یه روز شما با خطیبون هم خانه دوری دوری یه چند گفته گفته ما نه Funsa. چند بشه